عرض ادب و احترام خدمت یکایک شما مهندسین و دانشجویان گرامی. بنده امیرعلی زاوری هستم، اینجا علمی تو آکادمی با فصل دوم مکانیک سیالات و خواص سیالات در خدمت شما هستیم. امروز مطالبی رو حول 4 محور خدمت شما بیان خواهیم کرد. اول که خب سراغ مقدمه در واقع خواص سیالات میریم، اصلا میبینیم که این خواص چی هستن، منظورمون از خواص در سیستم چیه. سپس میریم چگالی رو تعریف میکنیم و در رابطه با اسپسیفیک گراویتی هم بحث میکنیم. بعدش مطلب بسیار مهمه، فشار بخار و کاویتاسیون، پدیده کاویتاسیون رو با هم دیگه بررسی خواهیم کرد و در انتها برای این جلسه از فصلمون در رابطه با انرژی و اسپسیفیک هیت یا گرمای ویژه هم مطالبی رو بیان خواهیم کرد. البته باید بگم که در رابطه با انرژی و اسپسیفیک هیت ما به صورت جداگانه در انتقال حرارت مباحث مفصلی داریم، اما برای اینکه یک دید کلی داشته باشیم ما این مطالب رو بیان خواهیم کرد. در جلسه بعدی در رابطه با مقدمات در واقع تراکم پذیری و اینکه اصلا سرعت صوت چی هستش، ویسکوزیته که شاید بگم مهمترین بخش از جلسه بعد ما هستش، شما اونجا تنش برشی رو معرفی میکنید، تنش برشی نیوتنی رو، و در نهایت هم در واقع اثر موینگی و کشش سطحی رو هم بررسی خواهیم کرد. خب دوستان عزیز، رسیدیم به اینکه اصلا خواص چی هستش. یک جمله خیلی ساده من در ابتدا خدمت شما بیان بکنم. هر چیزی که بتواند وضعیت یک سیستم را توصیف بکند، توجه داشته باشید، یک خاصیت هستش. یعنی چه؟ این مفهومی که ما داریم میگیم در واقع به چه مواردی اشاره میکنه؟ ببینید، اولین موضوع، چند تا مثال میزنم به شما، مثالهای آشنا که حالا دیگه به هر حال انتظار میره از یک دانشجو یا مهندسی که حداقل اینا رو بدونه. فشار که با پی نشون میدن، دما که با تی نشون میدن، حجم با وی بزرگ و جرم که با ام نشون میدن. خب دوستان ببینید، عرض کردم هر چیزی که بتونه وضعیت یک سیستم ما حالا ممکنه هر چیزی باشه که جلسه قبلا بهش اشاره کردیم سیستم چیه، مثلا یه سیلندر پیستونی اصلا شما در نظر بگیرید. اگه ما بتونیم این وضعیت رو با چند شاخصه بیان بکنیم که این شاخصه ها رو ما خاصیت بگیم، آنگاه میتوانیم کاملا سیستم رو تحلیل بکنیم. حالا این مثال های غیر سیالاتی، مثال های عام بذاریم ها، مثال های عام از این حالا بهتر بگم خواص. اما یه سری مثال هایی داریم، مثال های سیالاتیش، اصلا مختص سیالات، مثلا چی؟ مثل ویسکوزیته، درست؟ که حالا ما ویسکوزیته رو بعدا تعریف می‌کنیم، به دو نوع بیان می‌کنیم، سینماتیکی و دینامیکی. حالا ضریب رسانش حرارتی و مدول، حالا فرض مثال الاستیسیته، مدول بارک الاستیسیته، هرچی، اینا میشه مثال های حالا سیالاتیش. منتهای مراتب ما یه نکته مهمی رو باید بهش اشاره کنیم. این خواص لزوما ترمودینامیکی نیستن. هر کمیتی که وضعیت یک سیستم رو توصیف کنه پراپرتی یا خواص در واقع تلقی میشه. خب ما یه تقسیم بندی مفهومی بسیار بنیادی رو داریم دوستان عزیزم. اونم اینه که خاصیت ها رو ما به 2 بخش تقسیم میکنیم. بخش بندی خواص که 2 خاصیت
گسترده و خاصیت شدتی extensive property و intensive property. درست؟ حالا اینا چی هستن؟ ما وارد میشیم و بحث رو شروع میکنیم که این دو خواص گسترده و خواص شدتی چی هستن. ببینید خب خیلی شما ممکنه اصلا قبل اینکه حالا این ویدیو رو هم نگاه کنید به گوشتون خورده باشه، تو کلاس شنیده باشید خاصیت گسترده، خاصیت شدتی. اینا چی هستن؟ اول میام از خاصیت شدتی شروع میکنم. ببینید خاصیت شدتی intensive property خاصیت هایی هستن که به جرم سیستم وابسته نیست، یعنی اصلا فانکشنی از جرم نیستش. اما برعکس extensive خاصیتی که با اندازه سیستم تغییر میکنه، یعنی مساوی میشه با اندازه سیستم. خب خاصیت شدتی گفتیم به جرم وابسته نیست. مثل چیا؟ intensive property ها مثل دما، مثل فشار، درست؟ مثل چگالی. حالا قسمت جالبش اینجاست. آقا خاصیت های شدتی رو اگر سیستم رو نصف اگر اینو شما یه سیستم اصلا در نظر بگیرید، خب این سیستم در نظر بگیرید، این حالت اولش، این حالت دومش. آقا اومدیم سیستم رو با یه جرمی، با یه دمایی، با یه فشاری، با یه چگالی، با یه حجمی نصفش کردیم. خب آیا به نظر شما دمای این قسمت با این قسمت متفاوته؟ نه خیر. آیا فشار با این فشار این سمت متفاوته؟ نه. چگالی چطور؟ نه. پس دما همون دماست، فشار همون فشاره و چگالی هم همون چگالی خواهد بود. اما برعکس خاصیت گسترده یا اکستنسیو به ما چی میگه؟ خاصیتی که با اندازه سیستم گفتیم تغییر میکنه. جرم، حجم، حالا ما میتونیم بگیم حتی مومنتوم حالا کل هم یه خاصیت گسترده هستش. چرا؟ چون با اندازه سیستم داره تغییر میکنه مومنتوم هم. حالا مفهوم چیه خاصیت گسترده؟ آقا اگه سیستم رو نصف بکنی، خب حالا آمدیم سیستم رو نصف کردیم، حالا چیا عوض میشه؟ جرم نصف میشه، حجم نصف میشه و انرژی هم میتواند، انرژی کل البته میتواند نصف شود. بله خب طبیعیه. وقتی شما یه سیستم رو دو حالا یه برش میدید، به دو تا قسمت تقسیمش میکنید، جرم اینور و اونور میشه یک دوم، حجمشون میشه یک دوم، انرژی کلشون میشه یک دوم. این extensive properties. خب یک مسئله بسیار مهم من خدمت شما همین ابتدای امر بگم دوستان، خواص اکستنسیو یا خواص گسترده رو معمولاً و شاید بگم 99.9% با حروف بزرگ، یعنی مثلا حجم با حرف بزرگ، انرژی با حرف بزرگ، یا حالا مثلا آنتالپی انتروپی با اس بزرگ. ولی خواص شدتی رو با حروف کوچیک نشون میدن. متوجهید؟ حالا میگید که آقا چرا مثلا فشار و دما، خب اینا حرف بزرگن، چرا اکستنسیو نشدن؟ خب اینا دیگه استثنان دیگه، حالا استثنایی دارن که این قراردادها بعداً وقتی وارد معادلات انرژی و موازنه ها میشیم، همین قراردادهای کوچیک دوستان، همین قراردادهای کوچیک جلوی خطای ما رو میگیره. حالا متوجه خواهید شد. یه مسئله مهمی که هست، اصلا چرا ما یه سوال من اینجا می نویسم، اصلا چرا خاصیت گسترده و شدتی، چرا میخوایم دو تا خاصیت تعریف کنیم؟ مگه آقا ما نمیتونیم واسه یه خاصیت مثلا گسترده رو برای تمام سیستم جلو ببریم؟ دوستان عزیزم یک جواب کوتاه خدمت شما بگم، اینجا هم می نویسم داشته باشید. فیزیک یک پدیده محلی هستش یا لوکال. یعنی چی؟ ببین اگه ما یه نقطه رو بررسی کنیم، خب میشه لوکال، و
اگه ما بخوایم کل فرض مثال این اگه مثلا حالا یه لوله مثلا در نظر بگیر، حالا حدسی، اون موقع این دیگه لوکال نیستش، این یک تفسیر کاملی از لوله میشه. حالا اکستنسیو، مسئله اصلی این که آقا اکستنسیو چیه؟ اکستنسیو گفتیم به اندازه خب سیستم وابسته است، به تنهایی قابل مقایسه نیستش. یه مثال میزنم اینجا داخل خدمت شما، حالا پرانتزم بگم، فرض مثال میگم که آقا اگر ما یه سیستمی داشته باشیم 1000 ژول، یه سیستم دیگه هم داشته باشیم 1000 ژول، خب انرژیشون باشه دیگه، کدوم داغ‌تره؟ کدام داغ‌تره؟ کدوم حالت فیزیکی شدیدتری داره؟ هیچ کدوم رو نمیتونی جواب بدی. میدونی چرا؟ چون چیزی به نام جرم نداری، نمیدونی جرم چند کیلوگرمه، چند گرمه، نمیتونی تشخیص بدی که فرض مثال این جسم A مثلا چند کیلوه، این جسم B چند کیلوه. حالا میایم اکستنسیوا رو، خواص گسترده رو تقسیم بر جرم میکنیم. یعنی چی؟ یعنی مثلا همین انرژی کلی رو که ما داشتیم تقسیم به جرم میکنیم، چی در میادش بیرون؟ میشه مثلا کیلوژول بر کیلوگرم. حالا میفهمیم که حالت فیزیکی ماده چیه. اثر بزرگ یا کوچیکی سیستم حذف میشه و میتونیم بگیم که الان بله آقا اگر فرض مثال اینا ژول بر کیلوگرم باشه، اگه حالا مثلا دقیقاً این دوتا تو هر یک کیلوگرمشون 1000 ژول دارن، از خودشون حرارت تولید میکنن، ساطع میکنن، هرچی، اون موقع میتونیم بگیم که این دوتا سیستم از نظر حالت فیزیکی متعادلن. حالا اگه یکی یه قطره باشه، یکی دیگه مثلا سیستم B اصلا یه مخزن باشه. پس ما تو سیالات چیزی رو که معادلات میبینه فشار یک نقطه هستش. وقتی میگی فیزیک در واقع محلیه یا لوکال هستش. فشار که عرض کردم خدمتتون در یک نقطه، دما هم به همین ترتیب، چگالی هم به همین ترتیب. ما انرژی کل لوله رو نمیخوایم. معادلاتی که بعداً باهاش سر و کار داریم مثل ناویر استوکس، انرژی پیوستگی، همه بر اساس اسپسیفیک پراپرتیز در واقع مبین خواهد شد. خب دوستان عزیز، این بحث خیلی مهمی بود، چون باید خواص اکستنسیو و اینتنسیو رو کامل درک میکردید که ما اصلا چرا خاصیت شدتی و گسترده رو استفاده میکنیم. و میریم سراغ بحث سیال پیوسته. دوستان پیوستگی تو سیال یعنی چی؟ ببینید سیال از مولکول ساخته شده، خب مشخصه دیگه، ولی خب همونجوری که گفتم ما معادلاتمون رو مثل فشار، چگالی و سرعت رو تو یک نقطه تعریف میکنیم. درسته؟ ما تو یک نقطه تعریف میکنیم. حالا سوال حیاتی اینه که آقا چطور چیزی که از مولکول‌های جداست میتونه تو یک نقطه خاصیت داشته باشه؟ چطور ممکنه همین چیزی؟ خب ما یه کاری نداریم، یه ترفند فیزیکی میزنیم. آقا میگیم فرض پیوستگی یا فرض کوانتینیوم که ما میگیم ما تصمیم میگیره مولکول ها رو نبینیم، نه چون وجود ندارن بلکه چون دیدنشان هیچ کمکی به مسئله مهندسی ما نمیکنه. دوستان ما چیکار میکنیم؟ میگیم آقا سیال، ما اصلا همینجوری نگاه میکنیم، ما فکر میکنیم که یه سیال یک ماده پیوسته صاف هستش، درست؟ که خاصیت‌هاش تو فضا نرم و پیوسته داره تغییر میکنه، نرم و پیوسته، درسته؟ خیلی جالبه. حالا چرا این کار مجاز آقا؟ چرا میخوایم این کار رو انجام بدیم؟ به چه علتی؟ ببینید قطر مولکول، حالا من مثلا واسه اکسیژن میخوام بگم، قطر این مولکول ها اکسیژن، خب قطرشون برابره با 3/10. من اینجا بنویسم، عذر میخوام، توی اردر 3 ضرب داره 10 به توان منفی 10 متره. آقا اردری که ما داریم تقریبا منفی 10، اصلا خیلی کوچیکه قطر مولکول اکسیژن.
حالا فاصله متوسط برخوردشون چی آقا از اینجا تا اینجا چقدر فاصله شونه؟ این تو چه اوردریه؟ میگن تقریبا 10 به حالا به قوه 8. حالا مقیاس های ما چیه؟ آقا مقیاس های ما لوله است. خب لوله چه مقیاسی داره؟ میلیمتری فرض مثال. یا پرنده رو میخوایم آقا آنالیز بکنیم فرض مثال. خب پرنده چی؟ سانتی متر. حالا بریم یه لول بالاتر، هواپیما رو میخوایم آنالیز کنیم. چی؟ متر. این فرض پیوستگی. پس مقیاس مسئله از فاصله بین مولکولی، حالا این مسئله رو اینا رو مسئله در نظر بگیریم، این فاصله مولکولی، در این حالت ما میتونیم میانگین بگیریم، میتونیم بگیم چگالی توی این نقطه. خب خیلی مهمه. فرض کوانتینیوم در واقع فرض پیوستگی تمام سنگ بنای معادلات حاکم در این مکانیک سیالاتیه که دوستان عزیزم ما میخونیم. متوجه باشید که تمام این سنگ بنا با مدل پیوستگیه که ما داریم حل میکنیم. ما صرفا سیال رو داریم پیوسته به هم و نگسسته به هم. در واقع شما بخواید خیلی میکروسکوپی نگاه بکنید متوجه میشین که سیال حالت پیوسته ندارد بلکه حالت گسسته دارد. اما زمانی که ما این فرض رو در نظر میگیریم میریم توی رویکرد مهندسی، میریم جایی که کار ساده سازی میشه. حالا ما میگیم که آقا خب اینا برای لوله و پرنده و هواپیما صدق میکنه دیگه. خب فرض پیوستگی حالا تو چیا صدق نمیکنه آقا؟ این میشکنه این مدل پیوستگی. دوستان جریان هوا تو ارتفاعات مثلا 100 کیلومتری شکسته میشه این فرض. فشارهای خیلی کم، اگه سیستم اون فشارش خیلی کم باشه فرض پیوستگی جواب نمیده. مثلا مثل میکرو یا نانو کانال ها که حالا بعداً هم احتمالاً شما اگه یه زمانی به قول معروف وارد تحصیلات تکمیلی شده خیلی با این میکرو و نانو کانال ها سر کار دارید. واسه به قول معروف شاید مقالاتتون یا هم چیز. اون موقع دیگه این مین فری پث یا عرضم به خدمت شما اون فاصله میانگینه، فاصله متوسط برخورد دیگه قابل چشم پوشی نیست، بزرگ میشه، فرض پیوستگی میشکنه. اون وقت من داخل پرانتز به شما بگم میریم سراغ یه تئوری به نام کینتیک انرژی. خب این کینتیک انرژی در واقع میشه سنگ بنای تحلیل اینجور مسائل. خب این تا اینجا. پس کینتیک انرژی رو حالا بحثش مفصل، اصلا ما واردش هم نخواهیم شد. اینا فقط گفتم که داخل پرانتز داشته باشید، بد نیست به هر حال بدونید. حالا ما میگیم که چه معیاری داریم برای اینکه بگیم آقا پیوستگی وجود داره نداره؟ یه عددی تحت عدد بیبود ناتسن. ناتسن میاد میگه که آقا ناتسن برابر با اون فاصله میانگین برخورد بر روی طول مشخصه مسئله. طول مشخصه من اینجا می نویسم خدمت شما و میانگین مالا برخورد یه عدد بیبودی در میاد اینجا به عدد ناتسن. حالا مثلا اینجا شما سانتی متر داشتی، طول مشخصه هم باید سانتی متر باشه قاعدتا دیگه. متر داشتی باید متر باشه. اگه ناتسن، این جدول دقت کن، اگه ناتسن از 1/10 کوچیک‌تر باشه، یعنی مثلا توی این رنج باشه، دقت کن دیگه. خب اون موقع ما میگیم که آقا فرض در واقع پیوستگی کاملا برقرار. فشار بخار رو رسیدیم در حال حاضر و بعدش هم کاویتاسیون رو توضیح میدیم. فشار بخار یکم تعریف ترمودینامیکی داره ولی من سعی کردم یه خورده جمع و جور اینجا به قول معروف کار انجام بدیم و تمام شه بره. ببینید ما نمودار پی وی داریم، یه نمودار تی وی داریم. منتهای مراتب شما تو نمودار حالا ما پی وی رو در نظر میگیریم یا آب رو در نظر بگیرید. خب میدونیم که خب خیلی واضحه، میریزیم تو کتری و
میخوایم که حالا جوش بیادش. حالا کاری به زمانش نداریم چقدر چه مدت طول میکشه جوش بیاد. منتها میدونیم توی دمای 100 درجه سانتیگراد و فشار 101 کیلو پاسکال چه اتفاقی میفته؟ ما آب داخل کتریمون یواش یواش شروع به جوشش میکنه. انقدر این اتفاق میفته که دیگه کامل ما مایعاتمون تبدیل به بخار میشن. حالا یعنی چجور؟ ببینید این نقطه اشباع، این نقطه هم اشباعه. دو نقطه اشباع داریم. نقطه اشباع اول نقطه اشباعیه که قطرات ابتدایی لیکوید که اینجا شما مشاهده میکنید یواش یواش داره شروع به جوشش میکنه و اولین قطرات رو مشاهده میکنیم که انرژی داخلی افزایش پیدا میکنه و دوست داره که به بخار تبدیل بشه، ولی هنوز دو فازیه ها. یعنی هم شما فرض بکنید توی این کتری، حالا اینو کتری در نظر بگیریم، ما هم مایع داریم و هم الان بخار داریم. هرچی این روند رو به افزایش پیدا میکنه توی همین فشار 101 کیلو پاسکال، به مرور میبینیم که در واقع حجم بخار میچربه به حجم مایع و ما بخار بیشتر داریم. حالا این فشار بخار در واقع همون فشار سچوریشن توی این نقطه هستش. یعنی در واقع ما پی سچوریشن رو برابر با پی ویپر قرار میدیم. خیلی ساده. اصلا دیگه این مفهوم برای شما باید جا بیفته. توی این قسمت ما هیچ فشار دیگه مثل فشار غیر از این فشار به دردمون در حال حاضر نمیخوره. همون فشار سچوریشن و فشار، البته توی کاویتاسیون، فشار بخار میگیم. حالا مثلا توی دمای 20 درجه فشار سچوریشن 2.34 کیلو پاسکاله. اگه شما دقت بکنید، مادامی که از زمین به قول معروف وارد ارتفاع میشیم، خب فشار در حال کاهشه دیگه، چون ما میدونیم یک پیوم، حالا مثلا ارتفاع، هرچی ارتفاع میریم بالاتر فشار کاهش پیدا میکنه. و اگه دقت کرده باشید، حالا اگه اهل کوهنوردی باشید، مثلا شما چای رو میخواین دم بکنین، چای رو میخوای بذاری جوش بیاد، آب رو بذاری جوش بیاد، میبینی که توی کوه نسبت به زمانی که زمین هستی آب زودتر جوش میاد. دلیلش چیه؟ اینه که فشار اونجا کمتر هستش و با فشار کمتری هم آب جوش میادش. برای همین راحتی. دقیقا همین اتفاقی که اینجا، یعنی توی ارتفاعات خب فشار کمتره و تو فشار کمتر آب هم جوش خواهد اومد تو مدت زمان کمتر. و این نکته هم خب داشته باشید. پس ویپر پرشر خاصیت ماده در همان دما کاملا مستقل از محیط اطرافه. عرضم به خدمت شما که ببینید جوشیدن، من اینو میخوام، این نکته ای هم هستش که باید اینجا گفته بشه. جوشیدن یه پدیده حجمیه، اما تبخیر خب یه پدیده موضعیه که فانکشنی از فشار، یعنی پدیده موضعی فشاری هستش. این تا اینجا. حالا میریم، ما تا الان فشار بخار رو فهمیدیم. توی هر دمای خاصی ما یک فشار بخاری داریم و از لیکوید فیز یا همون فاز مایع وارد فاز بخار میشیم و در این حالت ما پی سچوریشن ما مشخص خواهد شد. البته پی سچوریشن هم برای فاز مایع و هم برای فاز بخار یک مقداری هستش و تنها با افزایش حجم فقط ما از بخار به مایع و یا حالا برعکس هم باشه کامل سویچ میکنیم. میرسیم به مرحله حالا فرایند کاویتاسیون. حالا ما این همه از کاویتاسیون حرف زدیم، میخوایم ببینیم که منظور از کاویتاسیون چیه. خب ببینید تو مسائل مهندسی، توی پمپ ها، حالا ما مثلا یه پمپی هم در نظر بگیریم یا حالا پروانه ها، ونتوری ها، گلوگاه ها، یه سری مشاهدات میکنن مهندسا
یه سری نویز میشنون گهگداری، بعضی موقع افت هد میبینیم از اون هد نامی که داریم، بعضی موقع لرزش تو پمپ، خوردگی اروشن یا خوردگی شدید سطح فلزه. ولی چرا در حالی که دما پایین هستش و سیستم نمیجوشه بخار تشکیل میشه؟ همون چیزی که در ابتدای ویدیو من خدمت شما عرض کردم. چرا این اتفاق میفته؟ اگر فشار لوکال ما یا فشار موضعی ما کمتر از فشار بخار باشد که فانکشنی از دمای همان فشار در همان فشار باشد، آنگاه پدیده کاویتاسیون اتفاق میفته. حالا چه موقع فشار لوکال ما، فشار در واقع موضعی ما، فشار ویپر ما کمتر میشه؟ خدمت شما میگم. نیا کنید، فشار موضعی نتیجه تبدیل انرژی هستش. این معادله که حالا معادله برنولی واقعیه برای جریان تراکم ناپذیر، اینجا افت هد هم البته من اضافه کردم، میتونیم اون افت هد هم اضافه نکنیم. تو ویدیوهای گذشتم البته گفتم ما یه ترم انرژی فشاری داریم، ترم فشاری، من انرژیشو دیگه نمی‌نویسم، ترم جنبشی و ترم ثقل. البته اینا رو اگه ضرب در یه جی بکنیم جی زد اینجا در میاد. حالا ما اینجوری با این فرم هدوار نوشتیم، در واقع میتونیم به جور دیگه هم بنویسیم. ببینید توی یه مسئله خیلی ساده، توی این قسمت ما زمانی که به اصطلاح سیالمون وارد میشه به دلیل کمتر شدن سطح مقطع کاهش فشار رو داریم و در عوضش افزایش سرعت رو داریم، در حالی که حالا ارتفاع ما تغییری که نمیکنه. این افزایش سرعت و کاهش فشار منجر به چی میشه؟ فشار موضعی وقتی که کاهش پیدا میکنه، این هسته های بخار، این ریزدانه ها رو اگه نگاه بکنید تو عکس، یا حالا گاز فعال میشه. بخار با فشار پی وی رشد میکنه ولی اطراف هنوز مایع هستش. وقتی که حباب وارد ناحیه پر فشار میشه، یعنی تو این قسمت بعد از بلید یا حالا آیه پمپ، حالا اگه بخوایم بگیم، حالا توی گلوگاه‌های ونتوری هم همین اتفاق میفته، ولی حالا ما اینجا تو آیه تو چشم پمپ در واقع کمترین فشار رو داریم. بعدش این حبابا ویپر بابلزایی که میبینیم وارد ناحیه پرفشار میشه. اینجا ناحیه پرفشار، یعنی بعد از چشم پمپ. زمانی که فشار خارجی، یعنی این فشار، بیشتر از فشار داخل حباب باشه، یک لحظه کلپس اتفاق میفته. یعنی خیلی میکروسکوپی ها، انقدر این فرایند به اصطلاح میکروسکوپیه که این فشار موضعی حالت میکروسکوپی به خودش میگیره و فروپاشی آنی اتفاق میفته، به طوری که این فروپاشی تخریب واقعی ایجاد میکنه دوستان. یعنی فشار این کلپس کردن تقریبا 10 به توان 2 و به 10 به توان 3 همچین اوردر مگاپاسکالی هم هستش، یعنی کیلو پاسکال هم این مگاپاسکاله. همین فروپاشی آنی باعث میشه که آقا شوک فشاری وارد بشه، خستگی موضعی فلز رو داشته باشیم و کاهش راندمان. حالا معیار مهندسی NPSH هم هستش که برای جلوگیری از کاویتاسیون اینجا نمیارم، بعداً توی توربو ماشین رو کامل بحث خواهیم کرد. یه جمع‌بندی: کاویتاسیون نتیجه افت فشار موضعیه دوستان، افت فشار موضعی که حالا زیر فشار بخار، که باعث تشکیل و فروپاشی بخار، حباب‌های بخار و ایجاد بارهای ضربه‌ای بسیار بزرگ در مقیاس نانو، در مقیاس البته میکرو، حالا تقریبا در به توان -6 هستش، -6، بله، که در نتیجه این فرایند کاویتاسیون خیلی ساده. این مراحل رو حتما یه جا یادداشت بکنید و بدونید که این شرط لازم کاویتاسیون هستش و این شرط لازم کاویتاسیون اگر اتفاق بیفته که ما کاویتاسیون رو داریم و به شدت هم مخرب و به اصطلاح درد سرسازه برای ما دیگه. خب انرژی و گرمای ویژه رو یا اسپسیفیک هیت رو توضیح میدیم. و
و فکر کنم دیگه آخرین قسمت ما باشه بعد توی این بخش. دوستان از اینا کنید انرژی که ما ازش حرف میزنیم، در واقع توتال انرژی یک سیستم، به 2 تا بخش میتونیم تقسیمش کنیم. اول اینکه یک سری از سیستم ها همونجوری که گفتیم سیستم های بسته هستند، یک سری سیستم ها باز هستند. بعد انرژی رو ما توی هر سیستم به صورت حالا مجزا بررسی خواهیم کرد. این موارد هم البته موارد یه مقدار ترمودینامیکی، ولی خب اینجا باید اشاره کرد بهش. انرژی کل که به این صورته، ولی انرژی هم داریم بر واحد جرم. همین انرژی رو بر واحد توتال انرژی سیستم رو بر واحد جرم ما بررسی میکنیم که در واقع خاصیت شدتی بشه. خب حالا به این تما کار نداریم، میریم دسته‌بندی انرژی میکنیم. ببینید انرژی به 2 تا صورت ما بررسی میکنیم، یعنی توی سیال وجود داره. یه سری انرژی ها میکروسکوپی هستن، در واقع مقیاس های خیلی کوچیک که یه دونه از مهمترینش اینترنال انرژی داخلیه که با یو هم نمایش میده. این انرژی داخلی رو ما توی سیستم بسته استفاده میکنیم که حالا مربوط به ساختار مولکولیه و برهمکنش داخلی، و تو سیال ساکن همین انرژی میکروسکوپی فقط درونیه، یعنی انرژی ذخیره شده ناشی از حرکت و برهمکنش مولکول هستش. اما یک سری سیال هم داریم که در حال جریانه. حالا علاوه بر این که سیال ما باید انرژی درونی داره، باید یه سری انرژی هم صرف کنه تا سیال از یک سطح عبور کنه. حالا این انرژی اضافه ما بهش میگیم انرژی جریان یا فلو ورک. اصلا برای به صورت کامل ما میگیم این انرژی جریان هستش. انرژی جریان چیه؟ انرژی جریان خودشون اینجا نشون میده تو آنتالپی، یعنی علاوه بر انرژی داخلی ما انرژی جریان هم داریم. عرضم خدمت شما حالا چرا اصلا آنتالپی اینجا تعریف میشه، من میخوام حالا که بحث باز شد خدمت شما تو میکروسکوپ انرژیک بگم. برای سیال جاری خب انرژی مؤثر فقط دیگه درون نیستش، یه انرژی برای هل دادن گفتیم که لازمه. ترکیب این دوتا رو آنتالپی میگیم. خب یه خاصیت جدیدی به نام آنتالپی و انرژی در واقع به صراحت میشه گفت دیگه با استفاده از آنتالپی به جای انرژی درونی دیگه لازم نیست آقا نگران انرژی هل دادن سیال باشیم که توی مسائل جریان باز شما اگه دقت بکنید خب یه جرمی داره وارد میشه، یه جرمی داره خارج میشه. تو سیستمی که سیستم های باز هستن ما از آنتالپی استفاده میکنیم و این ترمی که ما بهش ترم فلو ورک یا انرژی جریان میگیم پی ضرب در وی اینطوری بیان میشه. نگاه کنید این فشار، این پی که میبینید در واقع همون نیروی محرک جریانه، درسته؟ و این وی هم همون حجم سیال. شما اگه این وی رو در نظر بگیرید حجم سیاله، این وی هم اینجوری میشه نوشت، یعنی به صورت ای برعکس وی هم میشه نوشتش. و همین ترم یعنی فشار ضرب در حجم سیال به ازای حالا واحد جرم باعث میشه که در واقع مفهوم آنتالپی به وجود بیادش. خب این شد انرژی میکروسکوپی که ما یک سری انرژی ها هم داریم مایکروسکوپیکه. آقا مایکروسکوپیک ها چجوریه داستانشون؟ مایکروسکوپی ها هم به 2 دسته تقسیم میشن. یک انرژی جنبشی. انرژی جنبشی آقا مربوط به حرکته، مربوط به موقعیته، همون ترمی که توی معادله برنولی دیدیم اینجا و موقعیت رو نشون میده. حالا توی یک ترم دیگه هم ترمی هستش که مرتبط با ثقله، مرتبط با ارتفاعه که بهش میگیم انرژی پتانسیل. جمع این سه تا برای انرژی بسته، برای سیستم بسته میشه انرژی بر واحد جرم ما برای سیستم بسته. حالا برای سیستم باز هم بخوایم بیان بکنیم به جای یو میذاریم H. این میشه برای سیستم بازمون.
به این ترتیب مشاهده کردیم که پس دسته‌بندی انرژی های ما به دو دسته میکروسکوپی و ماکروسکوپی بیان میشن. در سیستم های بسته ما خاصیت میکروسکوپیمون اینترنال انرژی هستش و توی سیستم های بازمون که جرم رد و بدل میشه، علاوه بر این که ما انرژی درونی داریم، باید این انرژی یه جورایی منتقل هم بشه و ما اومدیم انرژی جریان رو یا فلو ورک رو بیان کردیم که در واقع جمع این دوتا خاصیت آنتالپی رو به وجود میاره در سیستم های باز و در نتیجه برای البته برای جریان تراکم ناپذیر در حال حاضر، اینو برای جریان های تراکم ناپذیر گفتیم این فرمول. منتهی مراتب برای گاز ایدئال یک رابطه دیگه ای داریم تحت عنوان، حالا میتونه H باشه، میتونه دیفرانسیلی باشه، دلتا باشه، بستگی داره حالا مسئله چی رو بخواد. TH برابر با CP که در واقع عرضم به خدمت شما برای گاز ایدئال اینها توجه داشته باشین، اینا خدمت شما گفتم. CP اون ضریب حرارتی ما هستش که در فشار ثابت برای ما داره کار رو انجام میده. خب فقط تحقیقات دمایی رو نشون میده، چیزایی که حالا عمدن حذف شده اثر فشار برای گاز واقعیه و تراکم پذیری غیر ایدئال و ترم‌های اختلاط یا فاز هستش. و توی CAP عرض کردیم خدمت شما، توی CAP داخل جریان تراکم ناپذیر نداریم. چرا؟ چون این بالاخره برای گاز ایدئال تعریف شده. برای به اصطلاح انرژی درونی هم همین جوریه. ما CAV ضرب در DT رو داریم، باز همینجا اثرات دمایی رو مشاهده میکنیم که ضرب در ظرفیت گرمایی در حجم ثابت شده و برای ما برای گاز ایدئال این فرمول رو به وجود آورده. خب دوستان عزیز، برای جلسه بعدی هم که خدمتون گفتیم یه 3-4 تا قسمت دیگه مونده، اونا رو با هم دیگه حتما میبریم جلو و امیدوارم که هر کجا که هستید شاد و موفق و پیروز باشید. تا دیداری بعد، خدا یار و نگهدار شما.